واستخف يمين بليالي كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس گذشته در خصوص ختم نبوت یک سلسله مسائل مرتبط با آن با شما عزیزان مطرح شد. معنا و مفهوم ختم نبوت و جایگاه این باور در اعتقادات اسلامی، ادله ختم نبوت در قرآن و سنت، مجموعه نکاتی بودند که محضر شما طرح و بررسی شد. در پایان درس یک سلسله نکات تکمیلی به صورت فهرستوار بررسی شد. یکی این که از لازمه ختم نبوت انقطاع دروازه غیب به سوی بشریت نیست. دومین نکته این مسئله بود که کسانی که منکر ختم نبوت شده اند یک سلسله اشکالات را مطرح کرده اند که پاسخ اون اشکالات داده شد و اجمالاً بحث تمام شد. سومین مسئله ای که اینجا مطرح گردید عبارت بود از راز ختم نبوت یا سر ختم نبوت که وعده دادیم در درس بعدی با شما مطرح نماییم. در این درس در رابطه با رمز و راز ختم نبوت نکات تکمیلی به محضر شما مطرح می شود. بد نیست این نکته را مقدمتاً اشاره نمایم که یکی از متمایزترین آراء نواندیشان دینی و متفکران دینی برداشت خاص این مجموعه از آموزه خاتمیت بوده است. در دنیای معاصر و در عصر فعلی یکی از چالش انگیزترین مسائل در مسائل کلامی همین مسئله ختم نبوت هست. در خصوص ختم نبوت گاهی ما نگاه درون دینی داریم. با توجه به آیات و روایات می‌خواهیم مسئله را منقح کنیم که در درس گذشته اجمالاً بررسی شد و مسئله مفروغ عن و جای بحثی ندارد. قرآن کریم در سوره مبارکه احزاب آیه معروفی دارد که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم تعبیر به خاتم النبیین شده است. عرض شد که کلمه خاتم النبیین یا خاتم در زبان عربی و در نزد اهل زبان آنچه که از این کلمه در ذهن تبادر می کند همان پایان بخش و پایان دهنده است. استفاده کلمه خاتم در معنای مجازی زینت بخش و زینت دهنده و امثال اونها نیازمند قرینه قطعی هست که در آیه شریفه قابل دیدن نیست. در هر صورت بحث درون دینی بحث چندان پیچیده و دشواری نیست
اونی که مسئله را مشکل میکند نگاه بروندینی است. کسانی از متفکرین جهان اسلام خواستند با استفاده از ابزار عقل مسئله خاتمیت را به بحث بگیرند و پیرامون آن مناقشه کنند. در هر صورت برداشت‌های متنوع متاسفانه در میان روشنفکران بوده است. کسانی حتی مدعی شده اند که معنای ختم نبوت این نکته هست که بشر بی‌نیاز از وحی هست. بشر به مرحله رسیده است که با استفاده از عقل خود میتواند به مقصد برسد. ختم نبوت، ختم وحی، یعنی ختم کارایی وحی، ختم ضرورت وحی در زندگی بشری. کسان دیگری در اون طرف افراد کرده اند و معتقد شده اند که معنای ختم نبوت استمرار وحی هست. هر انسانی، هر بشری می تواند این تجربه وحیانی را تکرار کند و در حقیقت وحی ادامه دارد. بررسی مفصل این بحث نیازمند جلسات گوناگون هست. در این جلسه به صورت بسیار فهرستوار و گذرا برای اینکه این سلسله درست از این بحث خالی نباشد مجموعه نکات را محضر شما عزیزان عرض میکنم. ظاهرا اولین متفکر اسلامی که با رویکرد بروندینی و با استفاده از عقل در تحلیل مسئله خاتمیت نشسته است اقبال لاهوری هست. اقبال لاهوری در کتاب احیای فکر دینی در اسلام مسئله خاتمیت را به تحلیل گرفته است. ایشون با توجه به آشنایی که با مکاتب فلسفی غرب داشتن اینجا نظریه خاصی دارد که بررسی تفصیلی اون اینجا امکان ندارد. اجمال حرفشون یا خلاصه حرفشون این می شود که وحی امر غریزی هست و با توجه به اینکه وحی امر غریزی هست بنابراین نازلتر از عقل هست و هیچ وقت اعتبار و مرتبه وحی نمیتواند به پایگاه و جایگاه عقل انسان برسد. این نکته است که ایشون در اون کتاب خودش از صفحه 145 و بعد کسانی که اگر بخواهند مراجعه بکند در همون کتاب احیای فکر دینی در اسلام ترجمه احمد آرام تصریح میکند. در هر صورت شما اگر دقت بکنید با توجه به مباحث گذشته‌ای که تا هنوز داشتیم خود همین استنتاج این که مرتبه وحی از عقل نازلتر هست و از وقتی که بشر اون مرحله را پشت سر گذاشت امروزه با استفاده از عقل میتواند به سمت کمال حرکت کند دیگر نیازمندی به وحی ندارد و این که معرفت و جایگاه عقل بالاتر از وحی باشد خودش با مبانی اسلامی نمی سازد. یعنی به عبارت دیگر همون مبانی که خود مرحوم اقبال لاهوری بدان معتقد هست با این نوع برداشت قابل جمع نیست. علتش این نکته هست که با توجه به ادله ضرورت وحی در زندگی بشر که در درس‌های گذشته مطرح شد این نکته به اثبات رسید که نه تنها بشر بی‌نیاز از وحی هست بلکه همچنان مثل گذشته و برای ابد بشر باید شاگرد مکتب وحی باشد. بشر برای اینکه به سعادت برسد چاره جز تلمذ در مکتب وحی ندارد. علتش هم روشن هست. وحی مصدرش خدای سبحان هست، ذات متعال هست. احکام و فرانین و تشریعی که صورت میگیرد در حوزه زندگی انسان و برای تربیت انسان هست. چه کسی میتواند بهتر از خدای متعال و ذات پاکباری انسان را بشناسد، سعادت انسان را بشناسد و بهترین مهندسی را در حوزه رفتار و سعادت انسان داشته باشد. معنای وحی یعنی چه؟ وحی یعنی فرامینی که خدای سبحان به ما ارزانی میکند.
وحی یعنی اون نسخه‌ای که خدای سبحان برای سعادت ما میفرستد. اگر معنای وحی این باشد، قطعاً خدای سبحان آگاهی و علمش نسبت به ما و سعادت ما از خود ما بیشتر است. بلکه بالاتر از اون، امروز انسان و سعادت انسان یک از مجهولات بسیار مهم خود انسان هست. انسان همچنان رمز باز نشده علم بشر هست و هیچ یک از ابناء بشر تا به امروز نتوانسته است حقیقت بشر، سعادت بشر و آینده انسانیت را اونطوری که شایسته و بایسته است بفهمد و معرفی کند. دومین متفکری که در این حوزه قلم زده است دکتر شریعتی هست. ایشون دقیقاً همون افکار اقبال لاهوری رو دارد. در مسئله ختم نبوت فکرشون همون فکر اقبال لاهوری هست، فقط کاری که کرده است ایشون از نظر زمانی وحی را یا نیازمندی به وحی را امتداد داده است تا آغاز غیبت کبری یا تا آغاز غیبت صغری. به عبارت دیگر، با توجه به این که ایشان شیعه بوده است، معتقد هست که نیازمندی به وحی تا آغاز غیبت امام 12 علیه السلام ثابت بوده است و بعد از آن انسان می تواند در پرتو عقل خود نسخه بنویسد، خودش را علاج بکند و به سعادت ابدی نائل آید. نظر ایشون در کتاب همون مجموع آثارش جلد 30 صفحه 63 هست. عزیزانی که اگر بخواهند می توانند راجع به افکار این متفکر هم در همان کتاب مراجعه کنند. در هر صورت ماحصل فکر این دو متفکر، یعنی چه علامه اقبال لاهوری و چه دکتر شریعتی و یا کسانی که این راه را پیموده‌اند، چیز جز یک نوع تهافت و تضاد میان عقل و وحی نیست. به عبارت خلاصه و به عبارت ساده تر، انسان خودش میتواند برای خود نسخه بنویسد بدون اینکه دست نیاز به دامن وحی دراز کند. ولی پاسخش روشن هست. همچنان که عرض کردم، بی‌نیازی انسان از وحی اون زمان امکان دارد که انسان خودش را بشناسد، سعادت خود را بشناسد. و تا به امروز که ما و شما با این همه پیشرفتی که در عرصه علوم صورت گرفته است، 2 فیلسوف و 2 عالم بشر پیدا نمی شود که راجع به سعادت انسان، تعریف سعادت، عوامل سعادت اتفاق نظر داشته باشد. بنابراین این 2 رویه فکری یا این 2 متفکر در مسئله ختم نبوت نتوانستند کما هو حق مسئله را حل کنند، اگرچه با پای عقل تلاش کرده اند، زحمت کشیده اند و کوشش کرده اند که در این عرصه رمز و راز را برای بشریت باز کنند. ولی در هر صورت با توجه به مبانی اسلامی و با توجه به محکمات عقل بشری نمیتوان این 2 نظر را پذیرفت. در این عرصه نظریات دیگری هم در مجموع وجود دارد. در هر صورت برای اینکه بحث خیلی طولانی نشود، برویم به سراغ نظر مرحوم شهید مطهری. مرحوم شهید مطهری که در خصوص ختم نبوت در موارد مختلف نوشته‌اند و فرموده‌اند، ایشون از یک طرف نظریات مرحوم اقبال لاهوری را رد می‌کند و از طرف دیگر خود در صدد پاسخدهی به این مسئله هست، یعنی رمز و راز نبوت. در خصوص رمز و راز نبوت، فلسفه بعثت و ضرورت بعثت، تجدید نبوت، مرحوم مطهری 3 پاسخ سؤال اساسی دارند. یکی مسئله احتمال تحریف در ادیان
و دیگری نقص ادراکی بشر و سومین نکته نیازمندی دین به تفسیر و تبلیغ هست. ایشون معتقد هست که سر تجدید نبوت در همین سه نکته نهفته است. این که در ادیان گذشته تحریف می شده است، این که بشر اون روز از نظر فکری به حد کافی به بلوغ نرسیده بودند و نمی توانستند حقایق را خوب بفهمند و یا بعد از فهمیدن خوب حفظ بکنند. و علت دیگر این که خود دین و هر شریعت نیازمند به تفسیر هست. مفسر می‌خواهد باید کسانی باشند که بتوانند دین را در چارچوب ضوابطش بفهمند و برای دیگران عرضه کنند. عامل دیگر هم مسئله تبلیغ ادیان هست. مرحوم استاد مطهری معتقد است که در زمان بعثت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بشر به اوج بلوغ خود رسیده بود، به این معنا که بشر می توانست کتاب آسمانی خود را حفظ بکند، همچنانی که می بینیم که قرآن کریم در دسترس ما انسانها و با کمال سلامت امروزه در اختیار بشر هست. نکته دوم، از نظر فکری بشر رشد کرده بود، می توانست مجموعه تعالیم را یکجا دریافت دارد، مجموعه تعالیم خداوندی را بفهمد و برای خود حفظ بکند. این دومین نکته. سومین نکته، بشر این استعداد را پیدا کرده بود که خود مروج دین باشد، خود دینش را تبلیغ بکند، دین را اقامه بکند و خودش قیام به امر به معروف و نهی از منکر داشته باشد. چهارمین نکته در خصوص تفسیر دین، ایشون تکیه خاصی روی اجتهاد دارد. معتقد هستند که با توجه به کلیات وحی عالمان دینشناس می توانند با استفاده از ابزار اجتهاد به پدیده های نوین زندگی بشری پاسخ مثبت بدهند و در حقیقت دین خاتم مثل معدنی بطن در بطن است که دارای استعداد پایان ناپذیر برای استنباط و استخراج است. قواعد کلی که در متن اسلام وجود دارد این ظرفیت را دارد، این توانایی را دارد که در مقابل هر حادثه فقیه اظهار عجز نکند، بتواند مسائل زمان و حوادث زمان را رصد و پاسخگویی مناسب را داشته باشد. برای بررسی بیشتر آثار مرحوم استاد مطهری می توانید در مجموع آثارش جلد 2 صفحه 181 به بعد و همچنین در جلد 3 مجموع آثار صفحه 153 به بعد مراجعه کرد. ماحصل حرف ایشون همین نکات است که عرض کردم. بنابر فرمایش ایشون با توجه به این که این علل و این نکات در اون زمان، در زمان بعثت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم منتفی بودند، لذا بود که خدای سبحان پایان نبوت و ختم نبوت را اعلام کرد و برای همیشه شریعت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم دین مرضی خداوند و دین بشریت مقرر گردید. در هر صورت در خصوص این فرمایش قضاوت و بررسی بیشتر مستحضرت که در حد این درس امکان ندارد. این فرمایش ایشون را جمع دیگر از متفکرین جهان اسلام از جمله حضرت آیت الله مصباح در آموزش عقایدش که در ضمن مجموع آثار چاپ شده است در صفحه 334 با جزئی تفاوت در تفسیر رمز و راز خاتمیت همین برداشت را دارند. متفکرین دیگری هم در جهان اسلام بودند و هستند که در عرصه خاتمیت نظر دادند و بر اساس مبانی خود به یک سلسله نتایج رسیدند که بعضاً این نتایج ناگوار و به هیچ عنوان نمیتوانند قابل قبول باشد.
منتها در این سلسله دروس می توان یک نظر دیگر را اینجا ارائه کرد که این نظر هم در لابلای افکار متفکرین بزرگ ما و شما مشاهده می شود. مسئله ناکامی عقل بشر در کشف راز خاتمیت. گرچند بسیار مناسب هست که حوزه مدخلیت عقل انسان مشخص شود، این که عقل در کجاها می تواند حکم قطعی بدهد و از کجا به بعد قدرت پرواز ندارد، خودش باید در جای خود منقح شود. اجمالاً در خصوص مسئله خاتمیت، خرد آدمی و عقل انسان نمی تواند به صورت کامل و مستوفا بر معیار خاتمیت آگاهی یافته باشد و آگاهی بیابد. به عبارت دیگر، این که بر چه اساسی چرا خدای سبحان این تشریع را فرمود و این تصمیم را گرفت که ختم نبوت را اعلام کند، خودش از مسائل تعبدی و درون دینی هست و عقل انسان عاجز از کشف این راز هست. بله، فرمایشات مرحوم استاد مطهری و امثال اینها جنبه معقول سازی دارد. اصل این پدیده، اصل مسئله خاتمیت را دلنشین می کند تا حدود عقل انسان قانع می شود. اما اینکه 100% بتوانیم بر اساس این فرمایشات خاتمیت را توجیه بکنیم، ای چه بسا عقل انسان نتواند به صورت قاطع 100% قانع بشود. لذا هست که به نظر می رسد باید این نکته را گفت که ختم نبوت رمز و رازی است که ما نمی توانیم این را بفهمیم اگر خود خدای سبحان در قرآن نفرموده بود. اگر پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم به ما خبر نداده بود، برای ما امکان نداشت که به واقعیت این مسئله فلسفه تجدید نبوت و فلسفه ختم نبوت به صورت قاطع قضاوت کنیم. بنابراین عقل ما هم از جهت تعیین علل ختم نبوت و هم از جهت تحقق این علل و شرایط در هر دو حوزه عقل انسان مواجه با یک سلسله کاستی ها و ضعف ها هست. بر فرض که علل ختم نبوت همین 3 چیزی باشد که مرحوم استاد مطهری فرموده است، ولی خود این جای سوال دارد که آیا این 3 شرط واقعا در اون زمان کاملا محقق بود یا محقق نبود؟ خودش باید از نظر عقل قطعی باشد تا بتوانیم بر اساس آن به این نتیجه برسیم که خدای سبحان به این دلیل و علت ختم نبوت را اعلام کردند. بنابراین بر اساس آیات و روایات هست، با رویکرد درون دینی هست که ما به ختم نبوت ایمان داریم. علت واقعی و قطعی آن برای ما روشن نیست، بله میتوان در حد اطمینان احیانا صحبت کرد، میتوان یک سلسله قرائن خوب اینجا اقامه کرد، اما اینکه کاملا شفاف و روشن باشد و هر عقل را بتوان اینجا قانع کرد، ظاهرا مسئله نیازمند کار و تحقیق بیشتر هست. در هر صورت وقتی مسئله ختم نبوت مسئله تعبدی و درون دینی شد و به این نتیجه رسیدیم که ما نمیتوانیم و نمیفهمیم که به صورت قاطع رمز و راز ختم نبوت را اعلام بکنیم، خود به خود یک سلسله مسائل دیگر، این که بر اساس عقیده امامت مصطلح در نزد شیعه کسان یک سلسله اشکالات مطرح کرده اند. این که آیا ختم نبوت با امامت سازگاری دارد یا ندارد؟ با توجه به علم امام علیه السلام که ما شیعیان بدان معتقد هستیم و با توجه به عصمت امام و با توجه به جایگاه معنوی و رسمی امام معصوم، آیا می توان سازگاری ختم نبوت با امامت را احراز کرد؟ جواب ما روشن هست. جواب این است که اگر ختم نبوت معلل به حکم عقل باشد، عقل ما بتواند رمز و راز اون را بفهمد، اون زمان این سوالات خود به خود متوجه خواهد شد و باید جواب داد. ولی با توجه به اینکه مسئله ختم نبوت مسئله تعبدی هست، این مجموعه اشکالات خود به خود قابل طرح نخواهند بود. در هر صورت
مسئله ختم نبوت عرض کردم از پرچالشترین و حساسترین مسائل کلام جدید در عصر ما و شما هست. متفکرین زیاد را به خود مشغول کرده است که امیدوارم در حد مقدمه بحث برای شما عزیزان نکات لازم را عرض کرده باشم. امیدوارم که خود شما اونهایی که مشتاق این سلسله بحث ها باشند بتوانند بیشتر این سلسله بحث ها را خصوصا در آثار مرحوم استاد مطهری دنبال نمایید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لا يسار واستخف يمين بكيال كرمك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين.